بابا حرکت بابا دست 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 آفرین بابا بابا به یک خیلی بابا خوبه؟ دو دست بابا با کسی کنی اوش نه بابا بشی بشی ازم بشی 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 یفتی بشی خب آن خب خوبه؟ بیا نقل بیا نقل بیا بیا با چیا بغل بابا بغل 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 دل میخواد با بغل نما آفرین چه؟ بریم زرمون نونه این بیا تابلوشو بخره؟ بابا این باشقه درون بابا نفتی این خالی دور شد بابی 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 بیا بابا بابا بیا خب بیا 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 an ôi yeah. Ê. Hazım. Ne hayto? Diyorum hay. Ah. فقط عاشق همینونه دیگه آبی بله چند صبح تخم خورد نگاه گرمی داروها خیلی سیش خوب بیره کدن اشتهات باز رو بیره استفراغ اصلا ندارم ایخه تچه کن یه سرم یه دونه بیا من برم من تیه برم برای سرم ما بزنم هر رو برای صبحونه برای صبحونه دارم خریدیم سلام علیکم تخم خورد صدا کنید ها؟ تخم خورد نه شو اینه بیارم شو بزنیم فقط اگری آقایی جمعه طبق بالا سفید کار بگو حتما بمونه تامو بیام
چون طرحی که اپراتور به من گفته بود و باید بهش بگم که منم مثل میرونم. آره مثلا اونا ولی گفته میخوام آشپزخونم کامل چشتان بشه مثل همینا. تازه از اون بخیزه طوری نی پردی نیتونه بچه باید بریزه باید داره این تابه نگشتی سوا بریزه یه نفر بازم بده بوز کن بوز نه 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 ها یه نفر بازم کنه ها بوز نه اول بوز کن نه خانه بابا تو بوز کن بابا بده آره چیه ماما؟ آره بگو بده بگو زشته بتا خمر چه نه عزیزم نه ایتو پی دور منه پی دور منه بجه بیا بابا داغم بابا عزیزم چته چوی چیت خود نیست همین که چیده نمیشه همین ازارا نمیشه البته دوی نمیشه پشت شد سبب کافی دوی کن فهمون نمیشه باشه بیا تو باید دیرو من باش چه تو تیشن نبود اینم دوباره روغنش خیلی کمه روغنش خیلی کمه روغن باید تا اینجا باشه ولی الان نصفه است احتمالا این ماشین تعمیر کامل بخواد برو
کنه شما نقا دست بیا شیفت بخه بیو جو نام بیو ماما چنه بیو ماما اتراش کن خلاص ادشت ماما خلاص ادشت ماما چی خیلی جا زو خب بخواستی تمام رنگ چطور بشیرو مامانی
چیکی سلام چشم تو داری؟ آره سرم زدم ولی این ساعت میکنه داره حالم بد شده چاو؟ سردرد و حال خراب باسم آقا صابونه بخواه میدم هم دردی صابونه نخواهی رستوران خیلی آن بگیره خیلی خراب شده بود؟ اینا فنش نیست مثلا اولشن هم بشورو آدم خیلی آنها بزرون این اصای سفیکا نیمد؟ نه؟ نه این حالم نخوبه آقا برون چه هایی؟ بابا ما شب تا خواهد؟ تا ایسو باشه راست کنم تو بیاد تو باید تخم مرغ اینو معلوم نیست هی کولیش کلیش باید صبح زوری بسید میاد سرشی؟ نه همش داخل یک سال یه شد دوشیش کنم آره آره بیاد شوی بینه شو او بابا سنه درو بابا شربت اشتهاش رو خواستم دارم بابا خیلی؟ تو تبیه مامان؟ پیشه مامان؟ یکم 2.5 نمده مرحله نریمیش؟ نه همیشه برش؟ همین نه حالا به آن شبه بریم بیتی برست دو دونیمه؟ شرطه نمیز شرطه نمیز میشه دست هم مستشم باید بطمنا چی؟ اینو بجه؟ بله سلام بفهم خوبی خوشی؟ بفهم راحت باشید خواهش میکنم بفهم سلام خوبی رو جا خانم؟ بفهم باشید خوبه؟ زنده باشید قبلا واسه استخدام پرستار ایشون با من تماس گرفتن و با هم صحبت کردیم گفت یه چند روز گرفتارم مشکل خانوادگی دارم انشاءالله اگه برطرف شد میام نه من قول به کسی ندادم گفتم که خودشون من چند روزی مشکلی برام پیش اومد راستش نمیتونستم بیام خیلی هم ممنونم از نعمت خواهش میکنم دیگه که چند وقتی بهمون اجازه دادن راحت باشید ماما خب شربت چه خبر خوبی؟ قربونه زنده باشید خوش اومدید بابا بسا دستماله بیارم دستمان بگم تشکرایه خب ببین من قبلا با شما صحبت کردم که اگه قرار شد بیا اینجا و کار کنی باید یه چند روز به طور امتحانی اینجا چند روزی بمونید آره و اگه هم خودم هم خانومم راضی بودیم
دیگه انشالله یه قرارداد با شما میبندیم و از شما هم چک معتبر هم سفته میخوایم که دیگه خیال خودمون هم راحت باشه. بالاخره ما میخوایم بچه ها رو بسپاریم دست شما. باشه من نیستی رو اینا رو جور میکنم. خب دیگه. آره حالا یه چند روز شما اینجا امتحانی کار میکنید. اگه هم اخلاق و رفتارت هم طریقه نگهداری از بچه ها خوب بود انشالله دیگه به یه نتیجه میرسیم که حالا شما اینجا استخدام کنید. منم بهتون قول دادم گفتم این چند روزی من کسی رو استخدام نمی کنم تا اینکه مشکل شما برطرف بشه، ولی حالا که اومدیم امیدوارم مشکلتون برطرف شده باشه. دیگه اسم بچه ها چیه؟ اسم بچه هم ایشون دختره، اسمش آوینه. اونی که گفتم خیلی واسه غذا خوردنش به مشکل خوردیم. پسرم آوینه. پسره انگار خیلی تو پشت داده. آره دیگه اگه چشش نکنید پسره بگید. بابا آروین چیه؟ یالا کو برای یالا کو نیره؟ یالا وای دست یالا برای یالا کو یالا بهش بگو یالا تر بیا یالا آفرین باشه آوی خانم تا برای یالا کو یالا بگو دست ازم آفرین بیا بقى آبی مجرد یا متعدی؟ شما ببخشید مجردی یا متعدی؟ مجرد حالا سابقه کاری که قبلا گفته بودیم من سابقه کاری آره دارم. داشتم. خب پس اون قراردادی که با اون چند تا کاری که قبلا رفتی و لطف کن حالا جلسات بعدی که اومدی روزای بعدی که اومدی اون قراردادا رو هم بیار که بالاخره هم خانم ببینیم و مطمئن بشیم که شما دفعه اولتون نیست میخوای از بچه‌ها نگهداری باش حتما آلبی بعدم به مشکلی نخوریم. بیا ماما بابا حالا بچه ها اتاق جدا بله اتاق دارم میخوای ببینیم میریم میبینیم. بفرمایید. ببخشید یه ذره به هم ریخته است ما دیگه. بابا ایسه بابا نه عزیزم بابا نه اتاقشون هم خیلی دیگه به هم ریخته است. ببخشید این اتاقشونه بالاخره اسباب بازی هاشون عروسک هاشون لباس هاشون دیگه انشالله اگه قرار شد اینجا کار کنید یه چیدمانش واسه خودتون هر جوری خب دیگه میز غذا خودشون هم اونجا هست. اگه خواستید میتونید یه رو میز غذا خوری هم بشون رو صندلی غذا خوری. اتاقشون اگه میبینید سرده نه خیلی خوبه. آره جاش خیلی خوبه. اینا هم هست دیگه. آره خیلی هم خوب کار کرده از اینا گذاشتی براشون. حالا اگه چه کسی هست یه بگو من خودم فراهم میکنم. حالا هر وسیله خواستن هر چیزی بود بگو ما خیلی ممنون. بابا نه بابا بده آره ماما بده بده من چی آقای اپراتور آبی ببین میتونی ببریم اونجا یه داروشو بهش بدی بخوره. حالا آمین دختر بابا بره دارو طبقه عزیزم دارو بخور. آلبی مامانی است ببای. خوشمزه است.
بابا دست بازی کنی؟ دست آفرین شلوار خیسیه شلوار خوش اسپی آفرین عوضش کن سرمان بابا بیا بابا بیا بده من بابا بده بابا چای بازی کن بده بابا چای بازی کن بده بابا چای بازی کن بابا چای بازی کن بیا آبی نگاه جلو کن. اجا سلامت بابا بگو الو بابا بگو الو سلام الو سلام بابا تاب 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 راستش من جلوی دوربین استرس دارم. ببخشید دیگه حالا دیگه راحت باشید شما بابا زان الو سلام بدونم حرف بزنم یا هنوز نه؟ اینا بالاخره چیزی چند تا کلمه داره سعیدم به اون کلمات قبلیش اضافه میکنی اونم کم کم این بابا مامان الو ای بابا ای بابا بابا ای بابا زشته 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 بگو ماما زشته داده بگو داده بابا بابا بده بابا بگو داده میخواد ببینه چی هست یادا آره. بعدا میتونه داخل اتاق خودت هم بهش نشون بدی مامانی اگه جلوی دوربین یه ذره استرس داری یا میخوای چهرت دیده نشه بابا بگو بابا بگو بای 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 بابا بای بای کن بای بای چی؟ بای بای دست نه. مامانی بای بای کن بای بای کن بای بای. بابا خبره بای بای داشته بابا کن بابا کن تو تو بابا خیلی هبا روشان خانم بری بابا تو برش پرتاب ها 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 پرتاب کن بیا به تا شب بسید فقط خب بیا بخیر بشتم واسه نفسه شو به تا چم چم خون گویش بزنم برمش فقط من یه چیزی بگم ایشون به لبنیات حساسیت دارن و اونم فاویسمه حالا دیگه شیر خشک این متفاوته با شیر خشک اون بعد شاید یه موقع خاصی شیر خشک درست کنی فعلا واسه چند بار اول همیشه از من سوال بپرس که کدوم شیر خشک برای کدومش درست کنم بالاخره آدم بعضی موقع در فکرش درگیره فراموش میکنه اشتباهی شیر خشک ایشون اگه شیر خشک اینو مصرف کنه استفراغ یعنی یه دوری باشه چه یه بحثی به وجود نیاد بینمون حالا هر بار یا میتونه روی
ضد شیر خشکاشون اسمشون رو بنویسی که دیگه هر بار خواستی درست کنی اینا هم شیر خشکاشون. این مال دختره. آره. اونم مال است. پسیه اینو حتما روش میتونیم با مواجه چیزی اسم دختر آبینو بنویسیم که فراموش نکنید، فقط احتیاط کن. و هر بارم که من ببین اگه استخدام شدی اینجا هر روز خیلی چیزا رو از شما میخوام. همیشه با شیشه شیر بچه ها دیگه ارزم به حضور لباسای بچه ها اینا تر و تمیز و شسته و رفته آماده باشن دیگه. آره غذا، من غذا رو بیشتر میخوام در اولویت بزنم. بچه ها باید همیشه غذا سر موقع غذا بخورن. یعنی شما لیست به من میدی، من اون وسیله‌هایی که لازم باشه رو واسه غذا درست کردن تهیه میکنم و میذارم در اختیار شما. به محض اینکه بخواد تموم بشه به من اطلاع میدی یا به خانومم اطلاع میدی که دوباره جایگزین کنیم. این بچه‌ها من میخوام شما وقتتون رو کامل بذارید که برای بچه‌ها غذاشون بیشتر. حالا نهایتش بچه باید گریه کنه، باید یه ذره به قول گفتنی خرابکاری کنه، ولی رو غذای بچه ها تغذیه بچه ها خیلی برنامه. بابا ای دارو تا بخیر. قبل از غذا گفته روزی 2.5 cc این آبین شربت اشتها میخوره. حالا میتونی هر بار 1 cc بهش بدی، میتونی فقط این. آره واسه چون خون اشتهاش خوبه. جونو بابا چی؟ حالا میخوای ببریشون داخل اتاق یه ذره با هم بازی کنید، یه ذره باهات آشنا بشن، بالاخره ماسکتو بردار که ببینن و فاطیما بیا بیرون، چرا دست تو اتاق؟ اگه تونستی چیزم باشنم بزنه. اوه آی چلا آبی میخوام بیاد شربت تو بگیرم. سلام. نکن. آفرین. جون اومده جدیش؟ نه خطر میشه؟ آره ماما از اسباب بازیتون رو بیاد. آره بابا چطور اتاقش چرده؟ داروشن خر ببخشید با من این وسایل رو کلان جمع کنم بریزم بیرون باز دوباره بچینم داخل کمدشون. هر کاری که خودتون یه میدونید لیستی بالاخره هم بیارم برای غذا امشبشون که درست کنم براشون. باشه ببین هر چیزی لازمه بگو که من بگیرم بیارم.
شما یه ساعتی باید بریم که تو شهر برگردیم. باش. اگه وسیله چیزی لازم هست بگو که بگیرم برگشتنی با خودم بیارم. باش حتما. جونو ماما. جوان سکلش کن. نه بوشش کن ماما بوشش کن. نازش کن نازش کن. آروین. نه چیه؟ بیسش کن؟ نازش کن نازش کن؟ نه نه باشی حالت خوبه؟ باشی؟ ببخشید بفرم بفرم دادیم که اگه کار چیزی داشتیم با خودت بسپاریم. اون آقای که ساختمونم مال خودش رو در آن نیسته و من گفته در حدود من کار اینجا رو انجام بده. فقط این آشپزخونه‌ش رو تغییر دادیم آوردیمش این سمت. مثل پایین فقط آره اندازه این 80 سانت میشه، مابقیش میشه 40 سانت. یعنی تغییر چیزی تو این نمی‌کنه. 40 سانت میشه. آره فقط دورش جوان دورش که بشه واسه 40 سانت. اینا که یه اندازه کابینت های چند سانتش هست؟ 70 سانت. آره اون اندازه رو این واسه کار گچ و خاکیناش که انجام دادن یه چیز دقیق انجام دادن. از بالای کاشی ها مشخصه که کارشون اوکی بوده. اون آقایی که قرار کابینت بزنه گفته اگه جسکار پایینت بوده بهش بگو که مثل پایین رعایت کنن اندازه چیزا ترازش کنن. حالا دیگه چه گچی ما بیاریم خالی کنیم، از چه قرار شروع به کار کنیم، اینا رو همه رو بگو که من کدوم یکیش بهتره؟ جنوب گچ خوبیه، آینه هم به صرفتنه ولی گچ هم کیفیتش با آینه جنوب تقریبا برابریه. گچ خوبیه؟ گچش حدش خوبه. الان جنوب آینه هر کشی بیاری مشکلی نداره. باشه. چند تا کیسه بیارم من؟ کیسه. حالا ماشین خود داری اگه یه 60 تا 80 تا بیار ولی احتمالاً 100 110 تا 15 تا 20 تا بخواد. ولی 100 تا 80 تاشو بیار حالا تا بعد چونه چقدر. درست. فقط واسه محکم کاری اینا مثلا من دارم میگم اینا آقایی که اینجا رو کار کرد ضمانت کرد که سقف طبقه پایین هیچ گونه لکی چیزی نمیمونه. شما هم کار خودتون رو ضمانت کن که دیگه ما با خیال راحت بتونیم بگیم آره شروع. ما چه عرفی نداریم. حالا مثلا یه وقتی کارگرتون حواسش نباشه بریزه پس دیگه هیچ مشکلی طبقه پایین به وجود نمیاد. نه ضربه این چیزی که ما مشکل نداره کار ما مشکلی نداره که کار ما با پایین خلافیاتی نه
ولی ما الان کارمون انجام میدیم نه اصلا اون چیزی که هر گچکاری انجام میدیم ما سعی کنیم بهترین چیز انجام بدیم. دست روتون در در خدمتتون واقعا که ما بچه‌ها هر موقع جلوی صحبت اصلا موقع جلوی یعنی من وسیله چی بیاد شما آماده چی بیاد شروع من بکنم موقع چیزی دارم صبحش یه روز چیز زیاد درست باش پس دیگه من انشالله اگه از شد از فردا گچ و اینا رو میارم میچینم گچ کدوم میچینم اون گوشه بچینم وسط میچینم تقریبا بتونیشون مثلا همین دور همین یه قسمت از بسیش یه چطوری اداره همون یه کاری اداره ابزار این دیدم همون یه کار دیگه قرار آشپزخونه نخرید یه کار دیگه بگیش بشه یعنی این وسط هیچ کاری انجام میدم یه ملخطه الان یه خیلی چیزی انجام بدید بس چیزی داری یه خیلی آشپزخونه نخرید اما اوبرگیریش بهتر الان داریم خیلی چیزی انجام بدید یه بس چیزی او رو داشت رو بگی خواهد واسه باشه همون تحریک ها اینو اونجا انجام میدم الان یهش ملخطه خیلی چیزی جوری اضافه کنیمش بس دو ستون احتمالاً بگم بهش اینو چیز بزنه دیوارکوب بزنه چون من طبق پایین خودم اون سمت رو دیوارکوب زدم زیباتر آره یه سفید ساله میکشیم دورشن باشه مشکلی هر تری در آمون هر تری خود انتخاب که خصوصی رو حالا کاری برای ما باشه انگلیسی داشته باشه دستتون نکنه فقط گفتم که بیاد کار از نزدیک باشه مشکل داشته باشه اما آنجا کنیم نه با ویدیوی با تمام آنجا کنیم باشه دستتون نکنه خیلی ممنون بگو چی کنیم؟ بیا کار درست نیستی بله نیست است نیازم نرورید بذاری چند وقت بمونه حالا ما که چند روز صبر کردیم تا اومد بذاری دو سه روز کارشو ببینیم حالا اگه مورد پسندمون نبود قبولش نمی‌کنیم فعلا که ما قرارداد باش امضا نکردیم که بگیم نمیخواد بمونی آربی ماما بیاو بیا ماما بذار نه خوبم داره با بچه ها بازی میکنه بذاری چند روز بمونه آربی بیا ماما آبی خانم رسیدن نشون داخل بیا زمان صورت تاشون درست کنسیم باش بریم تا تو شهر برگردیم بریم یا میخوای بمون حالا تو این سعی میخوای بمون تا فردا میریم وسیله میگیشیم بمون اینجا تا من وسیله رو بگیرم بیارم تو مامانی سیخ مومتی لازم داریم بابا بابا سختان می وسیله رو بسونم بیارم چه سیب زمینی و تخم مرغ هست حالا به تعداد فعلا هست واسه بعد اگه خواستم شد آربی بیا ماما دست بزن دست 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 جون عزتي آمین Papa.
Abim diyor abim. Abim bir ders bize. Ali. Bir. Ders. Başlı bak. Bir. Rozeszko? Nane. Ders bize ders. Abi ders bize. Ders. Abim de vazifeni. Abim ders bize. Süper. Ders. Abim bir abim. Süt karışıyor diyor.